بیننده برنامه خبری و تحلیلی اخباری آزادی هستید. سلام. برنامه را من مومین احمدی با جمعی همکارانم تقدیم میکنم. امروز 24 اکتبر است. نگاه کوتاه به محتوای برنامه. نزدیکان 5 مهاجر تاجیکی که 2 سال باز در روسیه در بازداشتند میگویند آنها تروریست نیستند. خط ساختمان ریشاش و رسیدگی کریستانی همه ریش تیپولوژی خپیده تهمت بهتان کردن محکم کردن 2 سال و 2 ماه شد. یکی از گویندگان اولین تلویزیون تاجیکستان و از چهره‌های شناخته کشور درگذشت. 10 روز 15 روز پیشتر با پای خودشان از همین خانهشان خسته تا کارخانه من رفتند. گروه حماس در غزه اعلام کرد که 2 زن دیگر گروگان را با سبب بد شدن صحتیشان رها کرده است. برنامه را از گزارشی از سرنوشت مهاجران تاجیک در روسیه آغاز می‌کنیم. کمیته تفتیشاتی روسیه اعلام کرد که سال گذشته از سوی شهروندان خارجی در این کشور 37% بیشتر جنایت وزنین صادر شده است. چند وقت اخیر بازداشت و زندانی شدن مهاجران تاجیک هم با گمان تروریسم و افراطگرایی در روسیه زیاد شده است. حقوقشناسان میگویند در اکثر حالت با استفاده از ناآگاهی مهاجران را بیگناه بازداشت و برای سالهای طولانی روانه زندان میکنند. زرنگیز نوروزشاه درباره سرنوشت 5 مهاجری بازداشت شده گزارش تهیه کرده است. فقط یگان که سوال نه جواب نه، فقط 2 روز چشم محکم یک خونه در ایستادگی فهمیدید، خونه خنک در ایستادیم، یگان خیلی یگان که نمیپرسد یگان چی نه. خاور جوانی تاجیک لحظه بازداشت شدنش را در ولایت یکاترینبورگ روسیه نقل میکند. 2 سال پیش او و 14 همراهش را که یکجا زندگی میکردند در جریان عملیات دستگیر نمودند. بعد از 3 ماه خاور و 9 مهاجر را به تاجیکستان راندند و بر ضد 5 نفر دیگر پرونده جنایتی آغاز شد. خدمات فدرالی امنیت روسیه ابوبکر سنگچرف، سنگ مراد مسافیروف، شهرام جان مسافیروف، انورشاه اویزوف و نورالی دوستوف را به تشکیل گروهی تروریستی و آمادگی به ترور متهم کردند. نزدیکان بازداشت شده ها که قریب همه از دهه مرغیچ عینی هستند اتهامات را بی اساس و ساخته خوانده میگویند آنها جوانان عادی هستند که از ناعلاجی به روسیه رفته بودند. دستوری کار میکنم برای بچه‌ها. سر میرد کارش با بیگونش خونش میبرد، یگان گناهی ندارد. هر وقت سود میشد پریدواریتنی عقب پرفته میشد 2 سال باز. یکی از گمانبران سابق کارمند میلیسا در تاجیکستان است. انورشاه اویزوف تا رفتن به مهاجرت در شعبه کارهای داخلی ناحیه ظفرآباد کار میکرد. به گفته نزدیکان برای معالجه مادری بیمارش به روسیه رفت. از ساختمان 2 ماه 3 ماه کار میکنن. خط ساختمان ریشاش و رسیدگی کریستانی همه ریش تیپولوژی خپیده تهمت بهتان کردن محکم کردن 2 سال و 2 ماه شد. در همونجا محکم کردیم 4 نفر شاگردو. نزدیکان بازداشت شده ها با پرزیدنت تاجیکستان و هم روسیه مراجعت کرده خواستار دخالت به این قضیه و بررسی عادلانه پرونده شدند. یک درخواست اصلی آنها این است که شاهدان دوباره بازپرسی شوند. با ادعای آنها مقامات روس همراهان اخراج شده مهاجران بازداشت شده را تحت فشار و شکنجه وادار کردند که ضد رفیقانشان بیانات دهند. این را خاور یکی از آنهای هم که همراه مهاجران بازداشت شده بود تصدیق میکند. آوردن ورقای امضا کردیم، چشم محکم باور کنید یگان جای نمیبینید، یکی ما در کجاییم، چکل حقوقی گاو زدن در جد نداره، فهمیده؟ حقوقی پرسیدن هم نداریم. یک پرسیدیم که لطوکوب کردن که امضا میکنی تمام. واکنش مقامات روس به ادعای جوان تاجیک معلوم نیست، اما در پرونده 5 مهاجر که یک شهروندی روسیه را دارد آمده است سال 2021 در یکاترینبورگ با جلب جوانان دیگر به حلقه تروریستی نقشه انجام ترکش و حمله های مسلحانه را طرحریزی کردند. وکیل دفاعی شهرام جان مسافیروف گفته است زیر حمایه‌اش در بازپرسی های اتهام را رد کرده است. قضیه بازداشت گروهی مهاجران تاجیک با گمان عضویت در سازمان تروریستی و آمادگی به حمله در یکاترینبورگ 2 سال پیش در رسانه‌های زیادی روسیه بازتاب و نوار لحظه بازداشت آنها هم نشر شده بود. سالهای اخیر نام زاده‌های آسیای مرکزی در رابطه با پرونده‌های تروریسم و افراطگرایی زیاد رسانه‌ای می‌شود. حقوقشناسان می‌گویند دادگاه‌های حربی روسیه حالا پر از پرونده‌های مربوط به افراطگرایی و تروریسم است. شبهه و ناباوری به بازداشت و بررسی عادلانه و واقعی بودن چنین قضیه‌ها هم کم نیست. برخی از حقوقشناسان بر این باورند که اکثر چنین پرونده‌ها ساخته و تقلبی‌اند و از سوی مقامات قدرتی با هدف به دست آوردن نتیجه و آمار تشکیل می‌شوند.
امروز در شهر دوشنبه زنی را به خاک سپردند که از او مادر برنامه خبری تلویزیونی تاجیکستان نام می‌بردند. رفاعت عبدالسلامова اولین گوینده بود که 64 سال پیش در سال 1959 برنامه اخباری تلویزیونی تاجیکستان را با زبان تاجیکی برندگی کرد. همکارم براد یوسفی و علیشیر ظریفی از مراسم جنازه او گزارش تهیه کردند. السلام علیکم تماشابینان عزیز. استودیو تلویزیونی استالین آباد برنامه اولین خود را سر می‌کند. صبح 24 اکتبر تعداد زیادی دوستان و شاگردان برای ویدیو با رفاعت عبدالسلامова نخستین نطاق تلویزیونی تاجیکستان در نزد منزل او در شهر دوشنبه جمع آمده بودند. رفاعت عبدالسلامова بامدادی همین روز در سن 84 سالگی در منزلش درگذشت. 10 روز 15 روز پیشتر با پای خودشان از همین خانهشان خسته تا کارخانه من رفتند و دو سه شعر نیمبود بود است یا دو سه شعری که به نظر خودشان سکته های وزنی داشته است به من نشان دادند و با اصرار گفتند که این حاضر شما برای من اصلاح کرده دید که من در کتابم جای کنم. در گذشت رفاعت عبدالسلامова که سالهای طولانی در تلویزیون کار کرده است یک تلفات فرهنگی دانسته می شود، در حالی که او در پرورش نسل نو گویندگان تلویزیون نیز نقش داشت. با جز از آن که رفاعت عبدالسلامova نخستین نطاق تلویزیون بود، همچنین یکی از محرران فعال و ژورنالیستان کاردان تلویزیون تاجیکستان به شمار می رود. تا امروز محققان از برنامه بسیار هم مشهور دوگانه‌های رفاعت عبدالسلامova به نیکی یاد میکنند و آن را همچون یک مکتب آموزنده برای ژورنالیستان جوان قلمداد میسازند. همسبقان از دوران دانشجویی با رفاعت عبدالسلامova یاد می‌آورند که هنوز همان زمان نام خود را همچون نخستین گوینده تلویزیون تاجیکستان ثبت کرده بود. وقتی که تلویزیون تاجیکستان تشکیل یافت، از روی همین امتحان این کسا سنجیدن امتحان کردن ما خبر نداشتیم. ما یک وقت آگاه شدیم که این کس نطاق تلویزیون بودن، نطاق اولین اینجا استالین آباد گفته خبر سخنرانی کردن. ما از همین فهمیدیم که شریک درس ما همسبق ما نطاق تلویزیون شدن. رفاعت عبدالسلامova مؤلف چند کتاب نیز هست که در آنها تجربه و دیدگاه‌های خود را در ساحه تلویزیون جمع‌بندی کرده است. 3 کتاب هم نوشتند از خصوص تاریخ تشکل تلویزیون تاجیکستان، از خصوص کارنامه‌های کامیابی‌های ایجادی همتایانشان ناطقان تلویزیون و عموما صنعت تهیه نمودن برنامه‌ها. 3 اکتبر سال 1959 نخستین برنامه سنجشی تلویزیون تاجیکستان با زبان تاجیکی به تماشابینان پیشکش شد. از سال 1959 در تلویزیون تاجیکستان با حیث نطاق، محرر، مدیر شعبه، سرمحرر و کاتب مسئول اتحادیه‌های ایجادی کار کرده است. همچون روزنامه‌نگار در تهیه برنامه‌های تلویزیونی دوگانه‌ها، گلدسته، وطن و فرزندان، محبت و عائله، گلدختران، دلافروز سهم گذاشته است. او سالهای زیاد گوینده برنامه‌های خاصه برای تلویزیون مسکو و دیگر جمهوری‌های سابق اتحادیه شوروی بود. دوستانش گفتند با درگذشت او یک دوره مهم تلویزیون تاجیک مالی تاریخ شد. گروه حماس روزی گذشته اعلام کرد که 2 گروگان اسرائیلی را رها کرده است. جنگجویان این سازمان تندرو در حمله به اسرائیل در روز 7 اکتبر 1400 اسرائیلی را کشتند و بیش از 200 نفر را گروگان گرفتند. از آن زمان تا کنون اسرائیل بمباران غزه را دوام می‌دهد. در حمله‌های انتقامجویانه اسرائیل بیش از 5000 فلسطینی کشته شده است. شهلای گلخواجه در این باره گزارش دارد. ҳамос эълон кард ки 2 гаравгони занро бо сабаби бемориашон раҳо намудааст. дар наворе ки ин гурӯҳ нашр кардааст, нурит купер ва юшеф лившиц 2 гаравгон пеш аз раҳоӣ дида мешаванд. ин 2 нафар дар иҳотаи афроди мусаллаҳ ва мошини салиби сурх қарор доранд.
در نوار دیگری که خبرگزاری مصری القاهره نشر کرده است دیده می شود کوپر و لیفشیتس را در گذرگاه رفح در مرز غزه با مصر با ماشین یوری تجلی سوار می کنند. رسانه های اسرائیلی شخصیت دو گروگان رها شده را تصدیق کردند. پس از حادثه روز 7 اکتبر بار دوم است که حماس گروگانها را رها می کند. در حمله این گروه به خاک اسرائیل بیش از 200 نفر گروگان و بیش از 1400 نفر کشته شد. یک زن آمریکایی با دخترش روز جمعه هفته گذشته رها شده بود. دوام 2 هفته پس از حمله 7 اکتبر اسرائیل پیوسته هدفهای را در غزه بمباران میکند. روز دوشنبه 23 اکتبر وزارت تندرستی غزه گفت که در 24 ساعت گذشته 400 نفر کشته شده است. اکثر قربانیان در جنوب غزه بودند، جایی که تانک‌های اسرائیل برای حمله زمینی به غزه آماده میشوند. در غزه بیش از 5000 نفر که بیش از 1000 نفرشان کودکانند کشته شدند. اسرائیل هنوز روز دقیق آغاز حمله زمینی به غزه را اعلان نکرده است. منبع‌های خبرگزاری رویترز گفتند که مقامات آمریکایی به اسرائیل گفتند سراسیمه نشوند و احتیاط کنند. رسما آمریکا اعلان کرده است که اسرائیل حق دارد از خود دفاع نماید. منابع میگویند آمریکا فرصت می‌خواهد تا گروگان‌ها رها شوند. جو بایدن پرزیدنت آمریکا در یک نشست مطبوعاتیش گفت تا زمانی که گروگان‌ها رها نشوند درباره آتش بس صحبت نخواهد شد. در تاجیکستان حامیان حفظ محیط زیست روز 23 اکتبر و روز بین المللی ببر برفی دایر به حمایت این جانور نادر صحبت کردند. ببر برفی که در کوهستان‌های کشور سکونت دارد یکی از ثروت‌های طبیعتی تاجیکستان نامیده می شود. سرشماری آن تا 500 سر گفته می شود. همکارم نگارای فضل‌الدین با علی خان لطیفی طبیعت شناس تاجیک در این باره صحبت کرد و پاره از آن را همراه می بینیم. و هر سال از فکر میکنم 100 تا 200 300 سر ببر برفی شکار کرده میشد و یک زمانه رسید که علمای تاجیکستان دیدن که تعداد ببر برفی خیلی پس شد در تاجیکستان و پس از این ببر را به کتاب سرخ تاجیکستان وارد کردند و از همون روز شکار ببر برفی در تاجیکستان کاملا منع است و نگفته نماند از روزی که کتاب سرخ یکم در تاجیکستان قبول شد من زیاده از 30 سال سپری گشت و ما امروز میبینیم که تعداد ببر برفی در تاجیکستان خیلی و خیلی زیاد شد. برای حفظ این جانور یگان برنامه‌های دولتی قبول شدند یا چاره‌های اندیشیده میشوند؟ نگفته نماند که در تاجیکستان یک برنامه حفظ ببر برفی آماده کردند. کمیته حفظ محیط زیست، اکادمی علوم تاجیکستان، تشکیلات‌های غیر دولتی و کارهای زیاد در این جاده می رود و امروز کمیته حفظ محیط زیست در ناحیه مرغاب یک پرورشگاه خیلی کلان و زمانوی ساختند برای پرورش اون ببرهایی که با سبب‌های گوناگون امروز در طبیعت زیسته نمیتوانند لیکن اونا زنده هستند با راه‌های هر گونه با دست مردم افتیدن، شاید با زخمی شده بودند یا مریض شده بودند یا یگان سبب دیگه و آنها رو امروز در همون مرکز جمع می‌بیارند، نگاهبین میکنند، طبابت میکنند و اگر امکانیت باشد پس از به خود آمدن با طبیعت باز سر میدهند. بیننده عزیز صحبت مفصل با علی خان لطیفی و درباره پلنگ زیبای برفی به زودی در وبسایت azadi.org و همین کانال آزادی ویدیو نشر می شود. با پایان برنامه اخباری آزادی رسیدیم. نشر خبرها با عکس و ویدیو در سامانه رادیو آزادی و صفحه های رادیو آزادی در فیسبوک و اینستاگرام، تیک تاک، تلگرام و یوتیوب و توییتر دوام می‌یابد. خداحافظ.